امروز روز 20 ماه روزه و خوش آمدین در یک ویدیوی دیگه. خب فعلا پیش از اینکه مگه شروع کنم اول درون رو گل کنم تا بهتره زود خلاص نشوم. داستان ویدیوی امروز. اوکی، این درون من نزدیک 2 ساله که فعلا من دارم و بازی خیلی جایا رفتم و خیلی ویدیو هم گرفتم. بس اکثرا ویدیویی که من گرفتم که این درون همونطور مستقیم در لپتاپ ما بوده بدون هیچ استفاده. پس من امروز تصمیم گرفتم کل از ویدیوها رو بگیرم، کامل میکس کنم و یک ویدیو کلیپ کامل جور کنم و پخش کنم. پس یادتون باشه که از این درون من در کره سفر کردم که از این درون من پس من کل ویدیوها رو میکس میکنم و با لوکیشن و دیتیلز کامل در شما پخش میکنیم. پس پیش از اون که بو ویدیو رو کامل داشتم نشوندم 100% میخوام یک دفعه امتحان کنم. خیلی دیر شده ایران داغم نکنم بخاطر زیاد وارد تا چه رقم ست اپ ازی میشه. خب فعلا وقتی هست که بخیر بسم الله گفتم مو ایرا شروع اون نشون میده. خیر هر وقتی هست بخیر بسم الله گفته ایرا داغ میکنیم. اولین چیز ما خودم کنم شمیدیم چطور بعد اینا نشون میدیم و تصویر میدیم یا هم تصویر خودم اینا رو نشون میدیم بخیر اخواری بالا سکم چی دارم خب درون خیلی یک مشکل هست لندینگ ازی بعد زوم ما رو زوم اوت میاد زوم اوتم خب لندینگ ازی خیلی مهمه به خاطر یا 4 رود از یا سنسر داره وقتی نزدیک یک آبجکت میشه نزدیک هر وسایلش یا نموره پیش. پس من این سیستم استفاده کردم که باید از اینجا محکم بگیری و ریموت کامل لودینگ کنه تا این خود گل کنه. پس اینا رو ما گل کردیم یک شات خیلی چشمت شما رو نشون دادم. اینا رو وقت اصلی هست که ویدیو کامل شروع کنیم. پس میکس کامل ویدیو که در 2 سال من چی ویدیوهایی گرفتم و کجا رفتم اینا رو نشون میدم. 1 2 3 بریم.
خب پس این شد آخر ویدیو. تشکر کسایی که ویدیو رو کامل دیده، لایک و کامنت از جا چمون نروه و اگه ویدیو خوش شما چند نفر دیگه هم شیر کنید. پس میبینیم ویدیو دیگه. like always خداحافظ, goodbye and peace.